سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط، با هر نژاد و قومیت و مزاج و در هر کجای این کره زیبا که زیست میکنید. در این ویدیو میخوام در مورد قهوه صحبت بکنم و یک نوشیدنی محبوب که در کل دنیا خیلی طرفدار داره و من به عنوان یک طبیب میخوام از زاویه علم و از زاویه سلامتی به قهوه نگاه بکنم. اینکه قهوه رو چه کسانی میتونن راحت بخورن، چه کسانی نباید بخورن، چه کسانی در چه فصلی از سال باید بیشتر بخورن، در چه منطقه‌ای خوب استفاده بشه و در چه مناطق آب و هوایی قهوه خوب نیست. اینا رو میخوام بپردازم بهش و یک دیدگاهی به شما بدم که در مورد اون چه که میخورید به یک علمی برسید که امیدوارم در این ویدیو مطالبی به دستتون برسه که بتونید ازش در زندگیتون در راستای سلامتی جسم خودتون و روحیه و نشاط خودتون استفاده کنید. با من همراه باشید با یک ویدیوی بسیار جذاب. عزیزان، در مورد قدمت قهوه اینو بدونید که قهوه از چایی قدمتش خیلی بیشتره. ما در ایران هم در زمانهای گذشته قهوه خانه داشتیم، همین الان هم به چایخانه ها میگن قهوه خانه. در واقع قدمت قهوه از چایی بیشتره و اینجوری که در تاریخ اومده از اتیوپی بوده در ابتدا یا از یمن بوده، یک گیاهی هست به هر حال مثل بقیه گیاهان و با یک تاریخچه‌ای. حالا چی شده که امروز در هر کوچه و خیابان شما میبینید قهوه فروشی های متعددی هست و سومین نوشیدنی پرطرفدار دنیا شده. روزانه 2 میلیارد فنجان قهوه میل میشه طبق اون آمارهایی که هست. حالا قهوه رو چه کسانی میتونن بخورن؟ چرا میخورن قهوه رو؟ خب طبیعتا قهوه رو به خاطر یک سرحالی و نشاطی که ایجاد میکنه، به دلیل کافئینی که داره، اثرات در واقع ضد خستگی داره، خستگی رو از تن میبره بیرون و افرادی که در واقع میخوان ورزش کنن، افرادی که میخوان نشاط داشته باشن یا میخوان درس بخونن حتی قهوه رو استفاده میکنن. خب قهوه خواصی داره مثل تمام گیاهان. هر گیاهی که در این عالم هستی وجود داره عزیزان خواصی داره. تمام گیاهان، حتی گیاهان سمی، حتی گیاهانی که کاملا سمی هستن میبینید که از دلشون استخراج میشه داروهای مختلف و اینها. بنابراین همه گیاهان دارای خواص هستن. اون ما هستیم که گیاه رو باید انتخاب بکنیم که آیا این گیاه روزانه ما باشد یا نباشد. هر روز بخوریم، چند فنجان بخوریم، چقدر بخوریم، این رو ما بایستی انتخاب بکنیم و با دیدگاه علمی که از یک گیاه پیدا خواهیم کرد. از زاویه علم عزیزان تحقیقات بسیار زیادی روی قهوه انجام شده. میتونید مقالات رو با سرچ ساده ببینید. دانشگاه‌های مختلف رو قهوه کار کردن، بیمارستان‌های تحقیقاتی مختلف کار کردن، سوئد، آمریکا خیلی رو قهوه کار کردن و هم خواصی رو براش گفتن و هم مضراتی که بهتره شما هم آگاه بشید. ببینید زمانی که شما میخواین یک نوشیدنی رو میل بکنید، خب یه وقت هست یه نوشیدنی تفریحی هست، حالا یه فنجون میخواین بخورین، 2 تا فنجون. یه وقت هست این نوشیدنی رو به صورت مستمر و روزانه میخواین استفاده بکنید. هیچ اشکالی نداره تا زمانی که سالم هستید. زمانی که کسی این بیماری ها رو داشت دیگه قهوه براش مضره. ببینید عزیزان، قهوه برای کسانی که کمخوابی دارن مضره. حتما تست کردید دیدید قهوه خودش باعث کمخوابی میشه به دلیل کافئینی که داره و اون هورمون ها و آنزیم های خواب رو در بدن انگار کنترل میکنه که البته در شرایطی که امتحانات هست برای راننده هایی که میخوان شب رانندگی کنن و کسانی که میخوان شب بیداری داشته باشن خوبه، ولی کسی که کمخوابی داره خوب نیست. کسی که قرص خواب میخوره برای خواب دیگه قهوه براش خوب نیست. اگرم میخواد بخوره بایستی صبح بخوره که ملاحظاتی داره خوردن قهوه خدمت شما خواهم گفت. کسی که فشار خون داره عزیزان قهوه براش مضره. قهوه طبق تحقیقات بسیار زیادی که فشار رو میبره بالا. کسانی که فشار خون دارن قهوه نباید مصرف کنن. البته نگران نباشین، من در ادامه این ویدیو چند تا جایگزینای جالب و جذاب خدمت شما خواهم گفت که
میتونید متنوع استفاده بکنید. نوشیدنی های بسیار متنوعی در طبیعت برای ما هدیه آوردن که ما استفاده بکنیم. اگر ما خودمون رو محدود بکنیم به یک نوشیدنی که روش خیلی تبلیغ شده و در واقع خیلی همگیر و فراگیر شده، خب این ما هستیم خودمون محدود کردیم. بنابراین دلیلی نداره و میتونیم از نوشیدنی های متنوع دیگه که حالا من جایگزین میگم که شبیه قهوه هم هست، طعم قهوه هم داره، میتونید استفاده بفرمایید. یه ذره با من صبوری بکنید. دیگه چه کسانی نمیتونن قهوه بخورن؟ عزیزان، خانم های باردار قهوه نخورن. قهوه موادش وارد خون جنین میشه و اثر میذاره، حتی سقط رو افزایش میده. کسانی که میخوان باردار بشن 17% نازایی رو افزایش میده. خانم هایی که شیر میدن به بچه، خانم های شیردم نباید مصرف بکنن چون باعث کاهش وزنگیری نوزاد میشه. دیگه چه کسانی نباید قهوه بخورن؟ کسانی که مشکل معده دارن، اسید معدهشون زیاده، قهوه اسیدیته بدن رو افزایش میده، نباید بخورن. دیگه چه کسانی؟ کسانی که عزیزان، کسانی که خشکی دارن، خشکی پوست دارن، کسانی که اگزما دارن، کسانی که بیماری های مربوط به خشکی دارن، خشکی چشم، خشکی مفصل، آرتروز، اینها قهوه رو نباید مصرف کنن. چرا؟ به دلیل اینکه قهوه گرم و خشکه. قهوه باعث میشه که آب بدن کم میشه، باعث میشه که خشکی رو افزایش میده. بنابراین کسی که بیماری های خشکی داره مثل این نمونه هایی که گفتم، قهوه رو بایستی بسیار کم استفاده کنه، تفریحی استفاده بکنه و نباید هر روز روزی 2 فنجان، 3 فنجان، 4 فنجان قهوه بخوره. دیگه چه کسی نباید قهوه بخوره؟ کسانی که زمینه پوکی استخوان دارن، افراد بالای 50 سال، خصوصا خانم ها، قهوه براشون جالب نیست. چرا؟ چون طبق تحقیقات کسانی که روزی 4 فنجان قهوه میخورن 70% احتمال پوکی استخوانشون افزایش پیدا میکنه به دلیل اینکه کلسیم رو دفع میکنه. مورد بعد، منع مصرف قهوه برای کسانی که کمخونی دارن. عزیزان، قهوه موادی داره که شما اگر بلافاصله بعد غذا یا نزدیک غذا میل بفرمایید، باعث میشه که اون جایگاه هایی که آهن باعثی بچسبه، قهوه میره اونجا رو میگیره و اجازه جذب آهن نمیده. بنابراین کسانی که کمخونی، فقر آهن دارن، قهوه براشون مضره. بالعکس، کسی که پرخونی داره، کسی که افزایش، چون بعضی ها هستن که آهنشون، آهن بدنشون از حد مجاز بالاتره، ما به اونها توصیه میکنیم قهوه بخورن. اتفاقا قهوه را هم نزدیک غذا مصرف بکنن. چرا؟ چون اجازه نمیده که آهن رو افزایش بده. مورد بعد، کسانی که افسردگی دارن قهوه براشون خوب نیست عزیزان. کسانی که تو خودشونن درونگرا هستن قهوه براشون مناسب نیست، چون قهوه از دیدگاه طب سینوی یا طب سنتی ایرانی یک مزاج خشکی داره و سودا رو در تن افزایش میده. بنابراین روحیات فرد رو به سمت درونگرایی بیشتر سوق میده و شما سعی بکنید که قهوه رو استفاده نکنن، یا اگر این افراد خیلی وابسته بودن خواستن قهوه بخورن، قهوه رو با یک ماده‌ای که اثرش رو کم بکنه استفاده بکنن. مثلا با شیر میخورن، خوبه، شیر سالم طبیعی بخورن بهتره. اگر سرکنگبین بخورن بعدش خوبه، یعنی اثرات خشکی قهوه رو کم بکنه، اینجوری بهتر هست. و الا خود قهوه روز چند فنجان سودا رو در مغز افزایش میده و زمینه افسردگی رو تشدید میکنه. عزیزانی که بدن کم آبی دارن، پوستشون چروکیده هست، عزیزانی که میخوان دچار کم آبی نشن، قهوه قطعاً براشون خوب نیست، چون قهوه آب بدن رو کم میکنه و قهوه عزیزان باعث میشه که آب بدن کم میشه و غلظت پلاسما افزایش پیدا میکنه. بنابراین دفع مواد زائد و سمومات از بدن خوب انجام نمیشه. در شرایطی که ما مواد غذایی مختلفی میخوریم که پر سم و کودهای شیمیایی هست، در شرایطی که آب و هوای آلوده داریم استفاده میکنیم، قطعا باعثی مایعات در بدنمون فراوان باشه که بتونه این گردش کنه، سمومات رو دفع بکنه. و هورمون ها هم اتفاقا، آنزیم ها و هورمون ها هم در زمانی که غلظت پلاسما افزایش پیدا میکنه خوب عمل نمیکنن. بنابراین یکی از کارهایی که قهوه انجام میده،
غلظت خون هست. کسانی که تیرگی پوست دارن، قسمت‌هایی از بدنشون تیره هست، تیرگی دور چشم دارن، قطعاً بدونن قهوه و چای این رو تشدید میکنه به دلیل غلظتی که ایجاد میکنه و اجازه نمیده که سمومات به راحتی از تن دفع بشن. عزیزانی که بی اختیاری ادرار دارن، نشتی ادرار دارن، با یه عطسه سرفه ادرارشون میاد و کنترل خوبی ندارن برای ادرار، این افراد قطعاً نبایستی قهوه استفاده بکنن، چون کافئین موجود در قهوه عزیزان باعث 70% افزایش بی اختیاری و دفع بی اختیار ادرار رو تشدید میکنه. این رو هم مد نظر داشته باشیم، برای این افراد هم مناسب نیست. عزیزان قهوه باعث انقباض کیسه صفرا میشه. کسانی که سنگ کیسه صفرا دارن به هیچ عنوان نبایستی از قهوه استفاده بکنن، چون تشدید دردهای کیسه صفرا رو باعث میشه. خواص قهوه رو هم بدونید بد نیست. البته قهوه فقط مصرف خوراکی نداره. قهوه برای تقویت موی سر بسیار عالیه. برای رنگ موهایی که داخلش قهوه استفاده میکنن هم باعث تقویت مو میشه و برای رنگدهی هم خوبه، برای پوست خوبه. قهوه برای بوییدن قهوه حتی نشاط آور هست و اثر ضد خستگی روی مغز ایجاد میکنه. قهوه رو عزیزانی که میخوان مورچه رو دفع کنن، مورچه تو خونه‌شون زیاد هست، توی مسیرهای که مورچه میره اینها یه مقدار پودر قهوه بریزن، مورچه ها خیلی از اون بوی قهوه خوششون نمیاد، خصوصا زمانی که شما قهوه رو با یه مقدار پودر دارچین و یه مقدار فلفل مخلوط بکنید بریزید، قهوه باعث میشه که مورچه ها کمتر تردد بکنن. خواص دیگه هم قهوه داره که نشاط آور هست به اندازه مصرف کردنش، کافئینی که داره و خواصی که داره، اثرات مثبتی داره برای ورزشکاران و اینها. مناطق اروپایی که سرد و رطوبتش بالا هست برای اونها بهتر هست. افرادی که رطوبت تنشون بالاتر هست برای اونها هم بهتر هست. ولی کسانی که مزاج خشکی دارن، کسانی که در مناطق خشکی زندگی میکنن، مثل یزد، مثل خراسان، مثل اصفهان، مناطق گرم و خشک، خب این مناطق سازگاری نداره با اینکه قهوه رو بخوان هر روز استفاده بکنن. اصلا قهوه مناسب این سرزمین ها نیست، مناسب این آب و هوا نیست، مناسب مناطقی هست که رطوبتش بالا هست، شرجی هست و میتونن بیشتر از این نوشیدنی هایی که مزاج گرم و خشکی داره استفاده بکنن. بنابراین منطقه، آب و هوا مهمه در انتخاب نوشیدنی، مزاج افراد مهمه در انتخاب نوشیدنی. اینها آگاهی هایی هستش که طب سنتی بهش توجه میکنه و واقعا بحث مزاج شناسی خیلی مهمه. توصیه میکنم ویدیو مزاج شناسی ما رو نگاه بکنید، مزاج خودتون رو تشخیص بدید، این به سلامتیتون خیلی کمک میکنه. ولی همه اینها به اندازه باید مصرف بشه و نه برای بیماران و نه برای کسی که مشکل معده داره، نه برای کسی که کمخونی داره، فشار خون بالا داره، کسی که مشکل قلبی داره، آریتمی داره، کسی که کمخوابی داره، کسی که روماتیسم داره، مفصل درد داره. برای این افراد عزیزان قهوه مناسب نیست. حالا کسانی که قهوه براشون مناسب نیست میتونن چی بخورن به جای قهوه؟ این چند تایی که میگم رو میتونید جایگزین بفرمایید، هم خودتون تو خونه میتونید درست بفرمایید، هم بعضی در واقع سایت ها و اینها هستن که میفروشن و میتونید از اون سایت ها استفاده بکنید. کسانی که میخوان قهوه رو کم بکنن و نوشیدنی های سالمتر رو جایگزین بکنن، خصوصا سایت دکتر گرین لایف هم سایت خوبی هست، میتونید محصولات ارگانیک رو سفارش بدید از کشور عمان، براتون ارسال میشه به همه کشورهای جهان. ممکنه براتون سوال پیش بیاد نسکافه چطور؟ نسکافه هم آیا مثل قهوه هست یا نه؟ ببینید عزیزان، قهوه در واقع پودرش میکنن، یه اسم میذارن، درشتر یه اسم میذارن، اسمهای مختلفی که بیشتر سیستم صنعت در واقع بیزینس و تجارت روش نامگذاری میکنه. فریب اینها رو خیلی نخورید و یه چیزی بهش اضافه میکنن، یه اسم میذارن. اسمای متنوعی هم میذارن که جوان پسند باشه و امروزی‌ها بیشتر جذب بشن و برن سراغش رو ازش استقبال بکنن، چون یه اسم مثلا خاصی داره. اولا که نسکافه در کشور ایران طبق تحقیقات بعضی از دوستان حوزه سلامت، اینها تحقیق کرده بودن و گفته بودن که 20% قهوه هست و 80% در واقع مواد دیگه هست، استفاده از گلوکوز هست و 80% مواد افزودنی داره، موادی مثل
شیر خشک داره، پودر شیر خشک داره، مثل شربت گلوکوز داره، شکر داره، نمک داره، روغن پالم داره. اینها رو میان مخلوط میکنن و به یه اسم جدیدی میگن، حالا شد نسکافه و میل بفرمایید، که اتفاقا ضررای این به مراتب بیشتر از قهوه است. بنابراین اگر میخوایم میل بفرمایید سعی بکنید همون قهوه رو مصرف بکنید. قهوه رو هم قهوه‌ای باشه که ارگانیک باشه، چون قهوه خیلی بیزینس قوی پشتش هست و گردش مالی چند میلیارد دلاری در دنیا داره. خیلی کشاورزا هم در واقع رعایت نمی‌کنن و سموم بسیار زیادی رو، کود و سموم زیادی در مزارع استفاده میشه. قهوه ارگانیک استفاده بفرمایید و از این قهوه‌ای که افزودنی بهش اضافه میکنن حتی المقدور کمتر استفاده کنید. و جایگزینی هم که برای قهوه میتونید استفاده بکنید، خودتون در منزل این هسته های خرما رو بگیرید، این هسته ها رو بریزید توی مایتابه، تفتش بدید و یه مقداری برشته بشه، یا با دستگاه‌هایی هستن که تخمه رو میریزن داخلش اینجوری تفت میدن، اینها گرد هست، میتونید هسته‌های خرما رو بدین براتون تفت بدن. بعد آسیاب بفرمایید. پودر که شد، پودر هسته تفت خورده خرما دقیقاً طعم قهوه رو داره، همون شکل هم داره و همون شکلی هم هست و خواص خیلی خوبی هم داره. برای دیابتی‌ها بسیار خوبه، کنترل کننده قند خونه. برای کسانی که سنگ کلیه دارن خیلی خوبه. این مضراتی هم که گفتیم، فشار خون و مشکلات معده و پوکی استخوان، اینها رو هم نداره. فواید زیادی هم داره که شما میتونید سرچ بفرمایید قهوه خرما، یعنی قهوه هسته خرما، که میتونید از سایت‌های مختلف، خصوصا سایت دکتر گرین لایف که محصولات ارگانیک داره رو میتونید اونجا این محصول رو هم ببینید. جایگزین بعدی قهوه چای سیب یا در واقع اون برشته شده سیب هست که خودتون هم میتونید در منزل درست بکنید. سیب رو رنده بکنید، بذارید خشک بشه، بعد تو مایتابه بدون روغن تفتش بدید و یا به میتونید با هم مخلوط کنید. اگر خواستین معطر هم بشه، یه مقدار به لیمو یا یک سری گیاهان معطر هم اضافه بکنید. یک نوشیدنی بسیار عالی و خوبی هست که در واقع میوه هم هست، سیب هست یا به هست که زیاد خوردنش هم مشکل نداره. شما میتونید روزی چند فنجون از این نوشیدنی استفاده بفرمایید و این نوشیدنی رو هم در منزل میتونید تهیه بکنید، هم میتونید از سایت دکتر گرین لایف ببینید و تهیه بکنید. در صورت تشکر میکنم از همراهی شما عزیزان، از اینکه مطالب ما رو دنبال میکنید، لایک میدید. اسم شهراتون رو که می‌نویسید خیلی باعث خوشحالی ما میشه. ما حس میکنیم که با شما دوستیم، تعامل داریم. دوستانی که ما نمیبینیمشون و یک طرفه ما رو میبینن، به همه شما عشق می‌ورزیم، همتون رو دوست داریم. دوست داریم همتون سالم باشید و پر انرژی و با نشاط زندگی بکنید. متشکرم و براتون آرزوی سلامتی دارم. خدا نگهدار.